تنها. زمین چشمهاش رو باز کرد و به دور و برش نگاه کرد. دلش میخواست یه دوست پیدا کنه، اما هیچ دوستی پیدا نشد. وقتی که زمین دور خودش میچرخید، سمت چپش رو نگاه کرد. چراغ بزرگی رو توی تاریکی دید. با خوشحالی فریاد زد: یه دوست پیدا کردم! و ابرهای سفید دورش رو تکون داد. خورشید با صدای بلندی گفت: پوف، من نمیتونم با سیاره مثل تو دوست بشم، برای اینکه من یه ستاره قدیمی و بزرگ هستم و تو تازه به دنیا اومدی. زمین با اینکه قلبش از شنیدن این حرف شکست، باز هم به راهش ادامه داد. زمین همونطور که داشت میچرخید، 7 سیاره دیگر رو کنارش دید که در یه صف ایستادند و امیدوار شد. با شجاعت فریاد زد: سلام! و ابرهای سفیدش رو مثل دست برای اونها تکون داد. صبر کنین تا بهتون برسم. سیاره عطارد گفت: هی، تو پر از آب هستی. من دوست دارم با سیارهای دوست بشم که آب نداشته باشن. بعد سیاره زهره سر جاش چرخید: تو خیلی سردی. من دوست دارم با سیارهای دوست بشم که سرد نباشن. زمین به سیاره مریخ نگاه کرد. شاید مریخ با اون دوست میشد، اما مریخ گفت: رنگ قرمز بهترین رنگه، اما تو آبی رنگی. سیاره مشتری خندید و به همه سیاره ها نگاه کرد: من از همه شما بزرگترم، تو خیلی کوچیکی. سیاره اورانوس آبی رنگ و خیلی خیلی هم بزرگتر از بقیه بود. زمین با چشمهای بزرگش پرسید: با من دوست میشی؟ سیاره کیوان بزرگ بود و حلقه های زیادی داشت. اگه فکر میکنی من با تو دوست میشم، متاسفم، اشتباه میکنی. سیاره اورانوس برگشت و به یخهای خیلی کم قطب شمال و قطب جنوب سیاره زمین نگاه کرد. متاسفم، اما تو یخهای زیادی نداری. زمین به سیاره نپتون نگاه کرد. دوست داری با من دوست بشی و با هم بازی کنیم؟ نه، آخه تو خیلی از من دوری. و با این جواب بقیه سیاره ها توی فضا چرخیدن و زمین رو فراموش کردن. از ابرهای آسمان باران بارید. زمین خیلی گریه کرد، چون هنوز برای خودش دوست پیدا نکرده بود. زمین اندازه خودش رو دوست داشت. سالهایی رو که زندگی کرده بود و حتی آسمان و رنگ آبی اقیانوس‌هاش رو خیلی دوست داشت. اصلاً هم دوست نداشت سیاره خشک و بدون آبی باشه. اون حتی یخهای کم قطب شمال و جنوب خودش رو هم دوست داشت و مواظب بود که یخها آب نشن. زمین دوست نداشت تغییر کنه. برای همین بقیه خیلی اون رو دوست نداشتن. از یه فاصله یه خیلی دور سنگ آتشینی اومد که هرچی نزدیکتر می شد بزرگترم می شد. آتش بزرگی برق زد و مثل یه جرقه پرواز کرد. به نظرش توی لحظه همه جا تاریک شد. زمین لبخند بزرگی زد، اما خیلی زود اخم کرد، چون فهمید که سرعت سنگ آتشین اصلا کم نمی شد. زمین بعد از گذشت سالهای زیادی بالاخره چشمش رو باز کرد. با اون سوراخ بزرگی که روش درست شده بود، دیگه امیدی نداشت که دوست پیدا کنه. همه ی اون قسمتهاش رو که خیلی دوست داشت توی فضا پخش شده بودن. بعد یواش یواش اون قسمتها چرخیدن، به هم نزدیک شدن، رشد کردن و شکل تازه‌ای گرفتن. هی، سلام! من تازه به دنیا اومدم و هیچ وقت سیاره‌ای مثل تو ندیدم. تو اقیانوس و بیابونای زیادی داری و میتونی به آسمون نگاه کنی. تو اصلا شبیه من نیستی. من حتی یه قطره آبم ندارم. زمین خودش رو پشت ابرها قایم کرد و با ترس به ماه نگاه کرد. ترسید نکنه ماه همون رو مسخره کنه. اما ماه باز هم لبخند زد و نزدیک زمین رفت. زمین خیلی خوشحال شد. ماه به زمین نگاه کرد و زمین هم به ماه، و دوستی اونها در فضا شروع شد.